ای سرو بلند قامت دوست، وه وه که شمایلت چه نیکوست. در پای لطافت تو میراد هر سرو سهی که بر لب جوست. تو ای نگار دلبند، بس عهد که بشکنند و سوگند. دیگر نرود به هیچ مطلوب، خاطر که گرفت با تو پیوند. از پیش تو راه رفتنم نیست، همچون مگس از برابر قند. عشق آمد و رسم عقل برداشت، شوق آمد و بیخ صبر برکند. در هیچ زمانه ای نزاده است مادر به جمال چون تو فرزند. باد است نصیحت رفیقان و اندوه فراق کوه الوند. من نیستم ار کسی دگر هست، از دوست به یاد دوست خرسند. این جور که میبریم تا کی، وین صبر که میکنیم تا چند. چون مرغ به طمع دانه در دام، چون گرگ به بوی دنبه در بند. افتادم و مصلحت چنین بود، بی بند نگیرد آدمی پند. مستوجب این و بیش از اینم، باشد که چو مردم خردمند. بنشینم و صبر پیش گیرم، دنباله کار خویش گیرم. چشمی که نظر نگه ندارد، بس فتنه که بر سر دل آرد. آهوی کمند زلف خوبان، خود را به هلاک می سپارد. فریاد ز دست نقش فریاد، وان دست که نقش می نگارد. هر جا که مولهی چو فرهاد، شیرین صفتی بر او گمارد. کس بار مشاهدت نچیند، تا تخم مجاهدت نکارد. نالیدن عاشقان دلسوز، ناپخته مجاز می شمارد. عیبش مکنید هوشمندان، گر سوخته خرمنی بزارد. خاری چه بود به پای مشتاق، تیغیش بران که سر نخارد. حاجت به در کسیست ما را، کو حاجت کس نمی گزارد. من خود نه به اختیار خویشم، گر دست ز دامنم بدارد. بنشینم و صبر پیش گیرم، دنباله کار خویش گیرم. بعد از طلب تو در سرم نیست، غیر از تو به خاطر اندرم نیست. ره می ندهی که پیشت آیم، وز پیش تو ره که بگذرم نیست. من مرغ زبون دام انسم، هر چند که می کشی پرم نیست. گر چون تو پری در آدمی زاد، گویند که هست باورم نیست. مهر از همه خلق برگرفتم، جز یاد تو در تصورم نیست. گویند بکوش تا بیابی، می کوشم و بخت یاورم نیست. قسمی که مرا نیافریدند، گر جهد کنم میسرم نیست. ای کاش مرا نظر نبودی، چون حظ نظر برابرم نیست. فکرم به همه جهان بگردید، وز گوشه صبر بهترم نیست. با بخت جدل نمی توان کرد، اکنون که طریق دیگرم نیست. بنشینم و صبر پیش گیرم، دنباله کار خویش گیرم.
ای دل نه هزار عهد کردی کاندر طلب هوا نگردی. کس را چه گنه تو خویشتن را بر تیغ زدی و زخم خوردی. دیدی که چگونه حاصل آمد از دعوی عشق روی زردی. یا دل بنهی به جور و بیداد یا قصه عشق در نوردی. ای سیم تن سیاه گیسو کز فکر سرم سپید کردی. بسیار سیه سپید کرده است دوران سپهر لاجوردی. صلح است میان کفر و اسلام با ما تو هنوز در نبردی. سر بیش گران مکن که کردیم اقرار به بندگی و خردی. با درد توام خوش است از ایراک هم دردی و هم دوای دردی. گفتی که صبور باش هیهات گفتی که صبور باش هیهات. دل موضع صبر بود و بردی. هم چاره تحمل است و تسلیم ورنه به کدام جهد و مردی. بنشینم و صبر پیش گیرم دشت و نگه نکرد با من در پای کشان ز کبر دامن. دو نرگس مست نیم خوابش در پیش و به حسرت از قفا من. ای قبله دوستان مشتاق گر با همه آن کنی که با من. بسیار کسان که جان شیرین در پای تو ریزد اولا من. گفتم که شکایتی بخوانم از دست تو پیش پادشا من. کین سخت دلی و سست مهری جرم از طرف تو بود یا من. دیدم که نه شرط مهربانی است گر بانگ برآرم از جفا من. گر سر برود فدای پایت دست از تو نمی کنم رها من. جز وصل توام حرام بادا حاجت که بخواهم از خدا من. گویندم از او نظر بپرهیز پرهیز ندانم از قضا من. هرگز نشنیده ای که یاری بی یار صبور بود تا من. بنشینم و صبر پیش گیرم دنباله کار خویش گیرم. ای روی تو آفتاب عالم انگشت نمای آل آدم. احیای روان مردگان را بویت نفس مسیح مریم. بر جان عزیزت آفرین باد بر جسم شریفت اسم اعظم. محبوب منی چو دیده راست ای سرو روان به ابروی خم. تنها نه منم اسیر عشقت خلقی متعشقند و من هم. شیرین جهان تویی به تحقیق بگذار حدیث ما تقدم. خوبیت مسلم است و ما را صبر از تو نمی شود مسلم. تو عهد وفای خود شکستی وز جانب ما هنوز محکم. مگذار که خستگان بمیرند دور از تو به انتظار مرهم. بی ما تو به سر بری همه عمر من بی تو گمان مبر که یک دم. بنشینم و صبر پیش گیرم دنباله کار خویش.